به نام خداوند بخشنده مهربان سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. به مناسبت روز جهانی پس‌انداز این ویدئوی آموزشی خدمت شما نازنینان تقدیم حضور میشه. در بستر این اینستاگرام یک کوئسچن باکسی رو خدمت شما گذاشتیم. در این خصوص شما نازنینان سوالاتی رو فرمودید. می‌خوایم تک تک این سوالات رو در این ویدئو پاسخ بدیم و راهنمای شما نازنینان باشیم. از شما سوال پرسیدیم که آقا جان، خانم جان، مادر جان، دایی جان، بابا جان، برای پس‌انداز و سرمایه گذاری چه چیزی خوبه؟ خب وجه اشتراک اکثر پاسخ‌ها طلا هستش. بیایم تحلیل طلا رو به روز با همدیگه داشته باشیم. همین الان قیمت دلار 108,600 تومنه. اونس جهانی طلا امروز یک شنبه است 11 آبان 1404. 4002 دلار بسته شده. قیمت طلا 18 ایار 10,550,000 تومان، سکم 111,800. از نظر بنده ریسک ریوارد طلا زیر 10 میلیون تومان بالای 3، یعنی انتظار بازدهی 30%، انتظار اصلاح زیر 5%. روی قیمت فعلی ریسک ریوارد طلا بالای 2.5، یعنی انتظار بازدهی 25%، انتظار اصلاح زیر 10%. زیر 10%. در نتیجه طلا میتونه یه گزینه سرمایه گذاری جذاب باشه. حالا این تحلیل به روزه ما گفتیم آقا برای سرمایه گذاری و پس‌انداز به دید بلند مدت چه چیزی خوب است؟ طلا. چرا خوبه؟ تورم ما در مقابل کشور امریکا و خود امریکا تورمش در بازار جهانی رو پوشش میده. دو تا تورم دو تا کشور رو پوشش میده و قدرت خرید شما رو حفظ میکنه. در شرایط ناامنی میتونه نقش ریزرو بودن یا امن بودن رو هم بازی بکنه که تقاضا براش زیاد میشه و قیمتش افزایش پیدا میکنه، چه داخل کشور چه در بازار جهانی. بنابراین داشتن درصدی از دارایی هاتون در قالب طلا میتونه کار خوبی باشه. حالا پس‌انداز شما در قالب طلا میتواند استطاعت خرید ملک مصرفی رو هم برای شما به همراه داشته باشه، مخصوصا در این 2-3 سال اخیر که قیمت طلا رشد بسیار خوبی رو تجربه کرده که عمدتاً به خاطر اونس جهانی تو بازار جهانی بوده و قیمت ارز هم متناسب با تضعیف ریال افزایش قیمت رو تجربه کرده و کسی پس‌انداز طلا داشته استطاعت خرید ملک مصرفیش رو داشته و به عنوان یک گزینه سرمایه گذاری خیلی خوب بوده و ما خیلی خوشحالیم که امسال شاهد خرید ملک مصرفی خیلی از عزیزانی بودیم که افتخار داشتیم در دوره‌های آموزشی خدمت رسانی کردیم. بنابراین این رویه‌ای که تا به امروز بوده از این به بعد هم به دید بلند مدت میتونه خوب باشه. حالا کاری نداریم، در آینده نزدیک اگر خبر مثبت بیاد میتونه حرکت رو به رشد طلا مقداری کند بشه و میتونه مسکن محبوبیت و مطلوبیت و رونق بیشتری رو تجربه بکنه. اما در یک روند بلند مدت باز هم طلا طلاییشو میکنه، طلا بودنشو میکنه، آقاییشو میکنه، مسکن هم جای خودش، نقره هم جای خودش. یه مقوله‌ای که شما نازنینان بهش اشاره فرموده بودید بحث نقره هستش که نقره از طلا هم طلاتر بوده و هست و خواهد بود. در حال حاضر توی بازار جهانی نقره 48 دلار و 70 سنت بسته شده. 50 دلار سقف قبلیش بوده، به اخیراً زده اصلاح داده. ممکنه حالا بازم یه مقداری کوچولو بیاد پایین، اما گزینه سرمایه گذاری به دید بلند مدت خیلی جذابیه. خریدش در میزان سرمایه بالا میتونه نگهداریش رو مشکل بکنه، اما حسنش اینه که خورد خورد هم میتونید بفروشید و عامل نقشه‌بندی خیلی بالایی داره. اگر شمش یا ساچمه نقره رو بخرید، چه ایرانی چه خارجی، عین سکه طلا معامله میشه و نقشه‌بندی بالایی داره. حالا بنده اعتقاد دارم و قبول دارم اسپردش مقداری بالاتره، کارمزد خریدش کارمزد فروشش بالاتره، اما بسیار بسیار محبوبه. شما نازنینان اشاره کردید که صندوق‌های طلا در بازار بورس کاملا هم درست هستش. بنده اگر بیام توی بازار بورس، بزرگترین صندوق طلا در حال حاضر صندوق ایار هستش. بعد از ایار صندوق طلا، خود نماد طلا میتونه صندوق خیلی بزرگی باشه. بعدش صندوق طلای مسقال میتونه عالی باشه. یعنی به ترتیب بزرگی دارم عرض میکنم. دیگه جواهر و آلتون و گوهر و ناب و حالا کوچیکا آتش و رز و اینا تازه هم اومدن. رز ارتباطی به ما نداره، ما مجموعه آموزشی هستیم، صندوق طلا نداریم. بنابراین اینا همه هستن، همشون هم خوبن، اما بازدهیشون توی یک سال زیر 10% با طلای 18 ایار یا سکه میتونه کمتر باشه، چون این صندوق ها هزینه نگهداری و مدیریت دارن
و طبیعی هستش که این اتفاق میفته. اما حقیقت امر این هستش که مثلا کسی امروز بخواد بره طلا 18 یا رو 10550 بخره، 10550 نمیتونه بخره، باید مثلا بهترین حالتش دیگه 2% اینو کارمزد پرداخت بکنه، براش 10760 میفته. همین امروز هم بخوای بری بفروشی 10100 ازت میخرن، که این الان برای یکی از بچه‌ها هماهنگیشو انجام دادم، میخواست بفروشه، پول لازم داشت، رفت پیش یه بنده خدایی که این کارو انجام بده. رفیق چند ساله شفیق منه که اصلا از این کارا نکرده، اونم برای رفیق چند ساله شفیقش که اونم از این کارا نکرده، خالش مثل این که طلا زیادی کرده بود میخواست تبدیل به مش آهن شلنگ بکنه، براش انجام دادیم. وگرنه مجموعه آموزشی روز هیچ کجا رو هیچ وقت نه توصیه کرده، نه تبلیغ کرده، نه هیچ. بنابراین امروز 200 250 2200 به پایین ازتون میخرن، 10700 هم باید بخور. این اسپرد طلا به صورت فیزیکیه، کارمزدی که داره توی صندوق‌های طلا وجود نداره. ریسک نگهداری طلا هستش، ریسک مالکیت در صندوق طلا شما خیلی کمه، زیر 0.001%، که فقط به خاطر اون کسی که آمار احتمالات رو اختراع کرده که روح پرفتوش شاد باشه. بنابراین اینم در نظر بگیرید. و اینکه مشمولیت مالیات طلای فیزیکی بالای 150 تا 200 گرم میتونه داشته باشه که در واقع صندوق طلا نداره. شما صندوق طلا 100 میلیارد 200 میلیارد 1000 میلیارد هم بخری، مشمولیت مالیاتی نداره. بنابراین صندوق‌های طلا، خرید ریزیز صندوق‌های طلا، دقیقاً فرمودید، داوود فرموده، این هیچ مشکلی نداره. فقط این بازه کمترش رو توجه داشته باشید که مبلغش میارزه. یه روزی به یکی از رفیقام داشتم مشاوره میدادم، گفت بردیا من ارز رو ترجیح میدم به طلا. گفتم ببین من هیچ موقع ارز رو به عنوان گزینه سرمایه‌گذاری توصیه نکردم، طلا بهتره، چون خود ارزم هر ارزی که باشه، دلار، یورو، پوند، بات تایلند، همشون تو بازار جهانی در حال تضعیفن. گفت ببین من دید کوتاه مدت دارم این کارو میکنم و این دید کوتاه مدت 10% هم کمتر بازار بگیرم برام مهم نیست، امنیت این برای من، آرامش خاطرش برای من بیشتره. حالا بحث سر اینه، شما هم میای صندوق طلا میگی آقا اون 5% 6% بازه کمترش نسبت به 18 یا اصلا برای من مهم نیست، آرامش خاطر من برای من مهمه. اینم یه بحث. مطلب بعدی که در قالب پس‌انداز مطرح شده باز در مقوله طلا در خصوص سهام فزر هستش. فزر معدن طلاست و رشد بسیار بالایی داشته، طلا هم رشدش بالاتر بوده، امروز رسیده به 42300 میلیارد تومان. ببینید اگر میخواید این شرکت رو تحلیل و بررسی بکنید، باید بیاید توی سامانه کدال فزر رو سرچ بزنید، آخرین اطلاعات مربوط به صورت‌های مالیش رو برای شما میاره، منتهی به 31 شهریور ماه 9 ماهه، چون دوره مالیش 39. اینجا من میام گزارش تفسیریش رو باز میکنم، هر 3 ماه یه بار این اطلاعیه رو فزر میده. این باید مطالعه بکنید. بنده این گزارش رو کاملا مطالعه کردم و بهش اشراف کامل دارم. شما میتونید مطالعه بکنید. در خصوص شرکت اطلاعات بسیار بسیار مفیدی میده، حتی در خصوص بازار جهانی هم به شما اطلاعات مفیدی میده، در خصوص دلار، چشم انداز اونس جهانی طلا، میزان ذخایرش، میزان تولیدش، میزان فروشش و امثال هم اطلاعات بسیار بسیار خوبی رو تقدیم حضور شما میکنه. و یه جدول خیلی مهم که خودش، ما به این جدول میگیم جدول تحلیل حساسیت، که 2 تا متغیر خیلی مهم رو به عنوان متغیرهای سودسازی شرکت در نظر میگیره. تو این جدول گفته آقا من سالی 700 کیلوگرم بتونم طلا بفروشم، اگر طلای 24 عیار، حواست باشه 24 عیار 14000 تومان باشه، مثلا هر گرمش 14 میلیون تومان باشه، 14 میلیون تومان باشه، اگر هر گرمش 14 میلیون تومان باشه، بله دیگه اینقدر متاسفانه قیمت ها اصلا زیاد شده، آدم واقعا یه لحظه شوکه میشه و یه لحظه باورش نمیشه. هر گرم طلا گرمی 14 میلیون تومان باشه، این سعیدم داره زنگ میزنه نمیدونم چی میخواد از جون من، 14 میلیون تومان باشه و 700 کیلو این بیاد تولید بکنه، 1305 تومان این EPS earning per share میتونه سود بسازه. خیلی خوب، سرمایه فزر چقدر هستش توی بازار؟ سرمایه فزر 5 میلیارد و 400. 5 میلیارد و 400 ضرب در 1300 میشه 7000 میلیارد تومان برآورد سودسازی. اگر یک سال 700 کیلو تولید و فروش طلا رو گرم 14 عیار، رو گرم 24 عیار 14 میلیون تومان بخواد بفروشه، الان 10500 18 عیار تقسیم بر 18 ضرب در 24 میشه 14 میلیون تومان. یعنی اگر یک سال مالی از 1/10 هر سال تا 39 هر سال
گرم طلای 24 ایار 14 میلیون تومان بماند و فزر 700 کیلو تولید فروش انجام بده 7000 میلیارد تومان سود میسازه. این برآورد سودسازی خودشه که با دقت بالای 90% درسته. الان چه ارزش بازاری داره؟ 42300 میلیارد تومان تقسیم بر 7000 میلیارد تومان 6. این زمانی که زیر 5 باشه جذابه. زمانی که بالای 7.5 8 باشه هم جذاب نیست. زمانی که این وسطه نه جذاب نه بده. این مدلی تحلیلش. زیر پی بی 5 جذابه، زیر پی بی 4 فوق العاده جذابه. بالای پی بی 7 7.5 8 جذابیت نداره، بالای 8 8.5 که اصلا دیگه جذابیت نداره. این مدل تحلیل فزر هستش و این به این صورت هستش که این کار رو انجام میده. حالا یه دونه هم اینجا آخر گزارش خودش اومده پیش بینی کرده تا آخر 13404 گفته 6650 میلیارد تومان من سود میسازم. حالا یکی از شما پیدا میشه یا همتون پیدا میشید میگید آقای خسروانی روانی چسبونی به ما، این چرا 6650 میلیارد برآورد کرده؟ شما گفتین 7000 میلیارد. ببینید این 7000 میلیاردی که من درس کردم روی نیپی 1300 هر سهم ضرب در 5 میلیارد و 400 میشه 7020 میلیارد. خیلی خوب. خودش گفته امسال من 6600 میلیارد میدم. حالا چرا؟ چون این دوره مالی از 1 آذر 403 بوده تا 30 آذر 404. 1 آذر 403 که مثلا طلا 14 میلیون تومان نبوده 24 ایار که. پس قیمت طلا کمتر بوده، در نتیجه سودسازیش مقداری کاهش پیدا کرده. این سود رو ملاک محاسبتون قرار بدید خیلی محاسباتتون کم ریسک میشه. پس میاد توی کدال گزارش تفسیری رو باز میکنه، این صفحه آخر گزارش تفسیری یه سود به شما داده 6650 ضرب در 5 زیر 5 33000 میلیارد تومان الان میتونه جذاب باشه و الان 43000 میلیارد تقسیم بر 6650 پی بی 6.5 داره به شما میده. الان نه گرونه نه جذابه، سوسوه به قول خارجی‌ها، ولی 6650 زیر پی بی 5 که 34 مد میشه جذاب میشه. به 34 مد میرسه نمیدانیم، به بالای 50 مد میره نمیدانیم، قیمت رو نمیدونیم پیش بینی کنیم. اما شرکت اگه 6650 میلیارد تومان بسازه پی بی 7.5 میتونه تارگتش باشه که میشه 50 مد. الان رو 43 مد تا 50 مد 7 مد فاصله است که میتونه 16% بازدهی بده، ولی احتمال اصلاحش بیشتر از اینه. چون اگر 43 مد بخواد بره 33 مد 10 مد میخواد اصلاح بده که 20% احتمال اصلاح ریسک به ریوارد نمیخونه. تارگت اولش 40 مد بود، تارگت دوم 45 مد بود، تارگت سومش متوسط با آخرین گزارش 9 ماهش 50 مد، ولی اینجا دیگه جذابیت نداره. بعد یه شرکت خاصیه چون تو کار طلاست، هر چقدر کم بفروشه ریسک نداره چون بعداً اونس میره بالا گرونتر بفروشه، زیاد هم بفروشه که سود شناسایی کرده عالیه. برای همین جزء نمادهای کم ریسک بازار سرمایه محسوب میشه و تنها شرکت معدن طلای بازاره که ان شاءالله بعداً طلای تختان و طلای کردستان و شرکت‌های زی مجموعه خارز، زی مجموعه تاسیکو اینا همه بیان بورسی بشن و رقیب فزر بشن، هم تحلیلش پیچیده‌تر بشه هم حرفه‌ای‌تر بشه. اینو اگه دوست دارید به عنوان گزینه پس‌انداز سرمایه گذاری، یعنی این کیس استادی به عنوان آموزش دیگه، معدن طلا رو اگه دوست دارید بد نیست، به شرط که قیمت خوبی بتونید سرمایه گذاری بفرمایید. فرمودید که موقع دفتر حقوق اول پس‌انداز رو انجام میدیم، بعد الباقیشو خرج زندگیمون میکنیم. کار خیلی خوبی کردید شما. یک کتابی هست به نام ثروتمندترین مرد بابل، کتاب خیلی نازکی هم هست، برای زمانی هستش که شهر زیبای بابل در این ناحیه استحفاظی ایران عزیزمون بوده. به شما نازنینان توصیه میکنم حتما بخونید. حالا یعنی میگه اول سهم تو از پولت بردار، سرمایه گذاری کن، اون دارایی برای بود قشنگ کیف کنیم. حالا زمان داشتن نقدینگی بنویسین و تو کنکور اومده 3 ستاره است. زمان داشتن نقدینگی زمان مناسب سرمایه گذاری نیست. زمان سرمایه گذاری به داشتن نقدینگی نیست. شما نقدینگی رو اول ماه ور میداری، اون مقداری که میخوای سرمایه گذاری بکنی ثبت میکنی تا فرصت سرمایه گذاری پیدا کنی. اگه یه چیز خوب و گرون بخری سرمایه گذاری محسوب نمیشه، خواب سرمایه داره، بی خود تایمو از خودت دور کردی. اگه یه چیز خوب و ارزون بخری گل زدی. پس اینو بهش توجه داشته باش. حالا اگه بورس بازی متخصصی میدونی باید چی کار کنی،
زمان داشتن نقدینگی، شرکت خوب پیدا کردی ارزنده و جذاب بود، بسم الله. مثلا میگه الان پالایشی ها هنوزم جذابه، میگی فلزات حساسی ها توش تو زنجیره فولاد که از انتها تا اولش رو داشته باشه و بزرگ باشه، خودش گزینه خیلی خوبیه. میای مثلا میگی توی زراعتی ها من 5 تا شرکت پیدا کردم پی بی دی زیر 5 داره، گزینه خوبیه. توی سیمانیا که کیفیت سود خیلی بالایی داره، میای مثلا 4 تا پیدا میکنی زیر پی بی دی 4.5 به پایین، خب خیلی گزینه خوب میتونی پیدا بکنی. مسلط باید باشی بتونی پیدا کنی، ولی شرایط سرمایه گذاری باید محرز و مسلم باشد. بعد شما حالا نقدینگی تو بیای خرج بکنی، نه اینکه اول ما ورداشت سریع بخوای تموم شد دوره تا ماه دیگه صبر بکنی. نه، عجله نکن که بتونی فرصت‌های خیلی خوب رو شکار بکنی و سرمایه گذاری بکنی. کار بسیار بسیار خوبیه. یکی از شما نازنینان فرموده سرمایه گذاری روی خودمون با مطالعه کتاب و دوره‌های آموزشی واقعا کار خوبیه. شما هر چقدر رو خودت سرمایه گذاری بکنی، پتانسیل خودت رو بالا میبری، دنیای خودت رو بزرگتر میکنی و دارایی‌های شما و لایف استایل شما و زندگی شما قطعا وابسته به دنیای شماست. هر کسی 1.5 کیلو مغز داره، همه آدما همینن، اما بین آدم‌ها تفاوت بسیاره، چون افراد کمی هستن که از این 1.5 کیلو مغزی که وجود دارن درست استفاده میکنن. اینکه شما این رو متوجه بشوی که من یک مغزی دارم که 1.5 کیلو وزنشه، که باید بتوانم از این استفاده کنم و همین که این مغز رو دارم یه دارایی ارزشمند دارم، خودش یه فهم بزرگیه. حالا که این 1.5 کیلو رو شما هم داشتی و اینکه ضربه زدی دیدی که پرم هست، مطمئن شدی چه شکلی باید ازش خوب استفاده بکنی. با این چه شکلی کار میکنه؟ میگه به من اطلاعات بده، دیتا بده. شما قوی ترین کامپیوتر که بری بخری، وقتی که ازش استفاده نکنی به درد نمیخوره که خروجی بده میده. وقتی اطلاعات میریزی داخلش، میگه پروسس بکن، اون موقع به تو خروجی خیلی خوبی میده. هر چقدر شما بتونی مطالعه بکنی، دانش، آگاهی، تسلط، مهارت تو زیاد بکنی توی مغز، از طریق چش، از طریق گوش، از طریق حواس پنجگانه یا هر طرق دیگری که بلد هستی که من خیلی وارد نیستم، بتونی اطلاعات وارد مغزت بکنی، اطلاعات بیشتر میشه، توانایی استفاده کردن از این دارایی که نامش مغز هست بیشتر میشه، عصب بخشی و کارایی مغزت بیشتر میشه، توانایی فکری بیشتر میشه، در نتیجه دنیات هی بزرگتر میشه. دنیای هر کسی به میزان ذهنش و فکرشه. هر چقدر شما مطالعه میکنی، آگاهتر، داناتر میشه، دنیات بزرگتر و بزرگتر میشه و هر کسی از دیدگاه خودش، عینک خودش به این دنیا نگاه میکنه. در نتیجه تو باید این هنر داشته باشی که عینک درستی رو در هر زمینه زندگیت بزنی. تو مقاله روابط عاطفی عینک درست بزنی. رابطه عاطفی، رابطه با فرزندت، سلامتیت، اعتبارت، عزت نفست، اعتماد به نفست، کارت، رشتت، حرفت، شغلت، همه اینا نیازمند سرمایه گذاریه، نیازمند یادگیریه. این که ما باید یاد بگیریم هیچ ایرادی نداره. دانشجو بودن از نظر بنده یکی از والاترین و بالاترین مقام هایی هستش که یه انسان میتونه بهش برسه. واقعا باید که جمله جان شوی تا لایق جانان شوی. واقعا باید جمله جان بشی تا لایق دانشجویی بشی. دانشجویی مختص دانشگاه و مکتب خونه و مدرسه و اینا نیستش، تا آخر عمر ادامه داره و واقعا یه افتخاری که آدم دانشجو باشه، مخصوصا دانشجو انسانهای بزرگ مثلا حضرت مولانا. آدم دانشجو باشه، یاد بگیره از انسانهای خیلی بزرگ، از پیغمبر بیاموزیم، از امام علی بیاموزیم، کیف بکنیم. انسانهای بزرگی که در طول تاریخ زیستن ازشون یاد بگیرید. فکر نکنید ارتباطتون هم فقط باشون از طریق کتابه. اگر از خدا بخواهید، راه بسیار بسیار جالبی رو برای شما پیش روتون میذاره و شما میتونید شاگردی بکنید. دنیا رو فقط در ابعاد مادیش نگاه نکنید. ابعاد ورای مادی این دنیا داره و توانایی ارتباط برقرار کردن و زندگی کردن در بعد معنوی درست رو یک انسانی که سرمایه گذاری درست روی معنویت، روی اخلاقیت، روی انسانیت، روی خودشناسی، روی خداشناسیش انجام میده، اینگونه زندگی میکنه، اینگونه زندگی رو تجربه میکنه و اینگونه زیستن رو تجربه میکنه. بنابراین هر چقدر واقعا سرمایه گذاری روی خودتون بکنید و یک بالانس ایجاد بکنید بین خودتون و سرمایه گذاری دارایی‌های ارزشمند، قطعا موفقیت رو به دست میاد. من یه جمله هست همیشه میگم، شما دارایی هاتون پیرامون حول و حوش خود شما میگرده.
هر چقدر شما بری بالا دارایی شما هم افزایش پیدا میکنه، میاد با شما بالا. پس دارایی های شما حول و حوش خود شما میگردد. هر چقدر شما افزایش پیدا بکنید، خواب بودی بابا، این دارایی هم افزایش پیدا میکنه. فرمودید من در یک خانواده فقیر بزرگ شدم، پدرم 1000 تومان درآمد نداشته، خودم مجبور کارگری کردم و پول خودم 50% سهام خریدم، 50% هم طلا خریدم. آفرین آفرین هستن. ایشون تو دوره ما اومده، من آیدی اینستاگرامش با دوره تلگرامش یکیه. سعیدم تو دوره اومده میگه بهترین روش به نظرم متعاقبا با زمان میتونه عوض بشه. در واقع شما باید دائم شرایط رو رصد کنید و بهترین رو در زمان خودش پیدا بکنید. آفرین، ببین چه آدم باهوشه. بچه‌هایی که تو دوره آموزشی میان واقعا اصلا خیلی متفاوتن و این خیلی پس انداز. امیر میگه من تا حالا پس انداز نکردم و سرمایه گذاری هم انجام ندادم. مهدی میگه پس انداز ما تو بانک بوده که بر حساب تورم از بین رفته. راست میگه دیگه بنده خدا، من جون خندیدنم ندادم. اینقدر گفتید قشنگ میخندید چشمو زدید به خدا. من متاسفانه کسالت بر من چیره شده. من مریض شدم، این اصلا جون و ناشو ندارم، نفسم بالا نمیاد. اما این که شما بخوای پس انداز بکنی یعنی اینکه از مصرف صرف نظر بکنیم. اگه بخوای سرمایه پس اندازت حفظ بشه، پس باید قدرت خریدت حفظ بشه. اگه بخوای قدرت خریدت حفظ بشه، باید در مقابل تورم این محفوظ بمونه قدرت خریدت. خب وقتی که شما میری سپرده گذاری میکنی یا صندوق درآمد ثابت میخری با نرخ پایین‌تر از تورم، الان صندوق درآمد ثابت 35% میده، بانک 25% میده، تورم 48%. یعنی شما سود نمی‌کنی که داری ضرر اقتصادی می‌کنی، اما از اونجایی که متوجه نیستی یا متوجه هستی می‌خوای به رود نیاری، اینو فکر می‌کنی داری سرمایه‌گذاری می‌کنی. این کار اصلا خوب نیست. مصرف بکنید خیلی بهتر هستش. بنده به شما توصیه می‌کنم مبلغی که نیاز داری توی کوتاه مدت بده 6 ماه پول نیاز داری. میگه من سودشو می‌خوام امرار معاش کنم. آقای خسروانی خودت گفتی روانیا، من می‌خوام مبلغشو نگه دارم و این که من سودشو نیاز دارم برای امرار معاشم. من نمیتونم این توصیه‌های شما، مثلا نمیتونم آموزش بورس ببینم، جیگر نوساناتو ندارم. میگم عزیزم من یه برادر کوچکتم، به توصیه میکنم که یه دوره مستر سوساز رو بخون، یه حداقل مباحث آموزشی یاد بگیر، بیا حداقل کاری که میتونی بکنی اینه که بیا پول 6 ماه آینده نیاز داری و بردار، مابقیشو سرمایه گذاری کن. طلا بگیر، نقره بگیر، زمین بگیر تو نقاط خیلی خوب، یا آموزش بورس ببین. چرا میگی نمیتونم؟ پیش نیاز نداره که، فقط باید بلد باشی جمع و تفریق و منها و مثبت رو انجام بدی. یعنی جمع و تفریق و تقسیم و ضرب، همین، اصلا ریاضی نداره که. بعد لذت میبری، کیف میکنی، یه کار با کلاس، یه کار شیک با لپتاپ، اینجوری میای توی بازار بورس این شرکت‌ها رو نگاه میکنی، لذت میبری، قشنگ میفهمی. امروز مثلا 450 میلیارد تومان فولاد مارک خریدن، برای چی خریدن؟ 350 میلیارد بانک ملت برای چی خریدن؟ 270 میلیارد شتران خریدن، مثلا چرا این کار کردن؟ اینجا مثلا کلیک میتونی بکنی ارزش معاملات رو به صورت ببینی رو کدوم نمادها بیشتر ارزش معاملات بوده. مثلا شبنا 280 میلیارد تومان. خلاصه اینا خیلی قشنگه، خیلی لذت بخشه. نمیدونم، من خیلی بازار بورس رو دوست دارم. الان این فضایی که من سوال 200 میلیارد تومان معامله شده، مبلغش قابل توجهه. خیلی دوست دارم، کار خیلی شیک و ترتمیزیه، با هیچ کم نیاز نیست ارتباط باشی. میای قشنگ سامانه کدال اینا اطلاعات مالی شرکت‌ها همه هست، به همه بهت میگم. مثلا فضا الان گفتن 400 میلیون تومان سود کردم. خب فضا پوسه است دیگه، خودش که مهم نیستش که تلفیقش مهمه. این صورت وضعیت مالی، چقدر دارایی داره، چقدر اکوئیتی داره، قشنگ اینجا به شما نشون میده. سود جنین وجه نقد ترنومر مالیشو به شما نشون میده، گردش مالی چیکار کرده، چه پولی اومده، کجا رفته، چیکار کرده، همه رو اینجا ورود و خروج پولا رو به شما نشون میده. تحصیلات 32 میلیارد و 600 رفته تصفیه کرده، 8600 هم بهره داده. خلاصه زبان این گزارش‌های مالی رو شما بفهمی، حسابی کیف می‌کنیم، لذت می‌بریم و اینا میتونید مطالعه بکنید، بعد بشید با ماشین حساب خودکار کاغذ مثل من قشنگ کیف کنیم. خیلی حال میده بورس، خیلی لذت بخشه. یه دونه ماشین حساب شارپ نیاز داری، یه دونه دفتر، یه دونه خودکار، یه دونه لپتاپ. لپتاپ هم اینقدر نیاز نیست سنگین بخریم، ما اینو گرفتیم برای اینکه کلاس داره. ای خدا ببخشید. چیرز. یه لپتاپ ساده هم بسته. بنابراین شما نازنینان می توانید این کار رو انجام بدید. بسیار بسیار کار خوبیه و هیچ محدودیتی هم نداره. من باب بحث سرمایه گذاری خیلی به شرکت ها اشاره کردید.
مثلا گفتید که آقا مثلا فولاد ما هر ماه سرمایه گذاری میکنیم، یا من فقط شبندر یا شبنم مثلا میخرم، یا بعضیاتون گفتید من فقط کچات سرمایه گذاری میکنم، یا یکیتون گفته بود که من فقط تو صنعت مس فامیلی و فوانه سرمایه گذاری میکنم. ببینید اینا دیگه مسائل کلی هست دیگه. شما باید اینا رو بیاد ارزیابی بکنید توی برهه‌ای، ببینید که آقا مثلا صنعت مس ارزنده است، جذاب، واقعا میارزه یا نه، یا فولاد ارزنده است، جذاب، اوضاعش خوبه یا نه واقعا نمیارزه، یا میتونیم بهتر پیدا کنیم. اینا دیگه خب مسائل خیلی تخصصی و کلیه که ما اگه مثلا بخوایم الانم اینا رو ریز بشیم که مثلا شبندر 170,000 میلیارد، برآورد سودسازی 60,000 میلیارد، پی بی ای فوارش مثلا زیر 3 هستش، نمیدونم پی بی ایش 1.5 ازش، پی بی بیش مثلا تقریبا 1.9، پی بی اس فوروارش مثلا زیر نیمه. مثلا الان مثلا این میتونه یه نسبت‌های خیلی خوبی داشته باشه یا نه نسبتاش بد باشه. این دیگه کیس استادی حال میشه، از موضوع این آموزش ما خارج میشه. ما این کار رو در بستر آموزش هایی که هر ماه با گزارش های مالی برای شما بروز میکنیم تقدیم حضور میکنیم. ولی در کل اعتقادی که دارید اعتقاد بدی نیست. یعنی یه سند یا یه کارخونه رو شما میای هر ماه میخری، حالا دیگه به جونت هم پذیرفتی که اگر این کارخونه یا این کسب و کار یا این سند اگر این ماه به مشکلی خورده، 6 ماه، 1 سال، 2 سال اصلا یه مشکلی خورده، سودش کم شده، ایرادی نداره، صبوری میکنیم، رویه بدی نیست. ولی رویه ما این هستش که مثل قانون زندگی باشه، تا زمانی که این لپتاپ خوبه ما با هم هستیم، وقتی حد ضررش فراوان باشه دیگه ما با هم نیستیم. تا زمانی این رفاقت ما خوبه که این چیزا بمونه. اگه اینا رعایت نکنی دیگه این رفاقت دیگه نمیمونه، پس حد ضرر رفاقت ما خورده میشه. پس ما تا زمانی که یه بیزینس خوبه واقعا نگهش میداریم. اینجوری نیست الکی هر ماه گیر بدیم به یکی کار بکنیم. ولی تجربه نشون داده افرادی که این مدل دیدگاه رو در مقوله سرمایه گذاری تو بازار بورس هم رعایت میکنن، به دید بلند مدت فقط حواسشون باشه دیگه شرکت ورشکسته نشه و بورس خارج بشه دیگه. اگر واقعا تو شرکت خوبی آموزش دیده باشن، یعنی حداقل آموزش ها رو بتونن رصد و بررسیشو بکنن، فقط تو 2 3 تا یا 4 5 تا صنعت خاص هم این کارو بکنن، معمولا خیلی موفقن. یا توی صندوق‌های سهامی یا مراجعه بکنن به کارگزاری‌ها براشون سبدهای پیشنهادی بچینن متناسب با ریسک‌پذیری و دیدگاه سرمایه‌گذاریشون. بد نبوده، عملکردشون در مجموع بد نبوده و اینا هم فکرای خوبی بوده. بالاخره آدم باید بتونه تعادل و توازنی رو بین مصرف و سرمایه‌گذاریش ایجاد بکنه. هنر لذت بردن تو زندگی این هستش که تعادل رو بین مصرف و سرمایه‌گذاری شما نازنینان ایجاد بکنید. بنابراین تمام این کارها میتونه خوب باشه. مثلا الان دوره یزدی فرستاد من رو آلومینیوم سرمایه گذاری میکنم. ببین طلا، نقره، مس، آلومینیوم و زمین و ملک، خب اینا واقعا کیسای خیلی خوبی هستن. توی آلومینیوم با 3 تا سهم توی بازار بورس داریم: فایرا، فنوال، آلومینیوم. باید برید بررسی کنید دیگه. بعضی وقتا یکیشون خوبه، بعضی وقتا اون یکی بهتره، بعضی وقتا دوباره خراب میشن، دوباره بهتر میشن. این هی تغییر پیدا میکنه. ولی جنس کالا، جنس آلومینیوم محصولیه که ارزش سرمایه‌گذاری داره. مس آینده روشنی داره، ارزش سرمایه‌گذاری داره. سنگ آهن یه صنعتی هستش که ارزش سرمایه‌گذاری داره. شرکت‌های معدنی ما در صنعت سنگ آهن کچات، کگل، کگوهر، کنور هستش، 4 تا. یه هلدینگ و معادن داریم تخصصی، اینا رو داره. یه هلدینگ وهمی داریم، اینا رو داره. سیمانی هم داره. هلدینگاشون هم خوبن، خداشون هم خوبن، فقط توی نقاط خیلی خوب و ارزیابی به روز دیگه. ما داریم کلی صحبت می‌کنیم. سنگ آهن، پالایشگاه مثلا صنعت خیلی آینده داریه. شبنا، شتران، شبندر، شراز، شاوان، شبرس، 6 تا پالایشگاه ما تو کشور داریم. پالایشگاه بعداً به زودی شاهدش خواهید بود تغییر تکنولوژی میدن و چقدر جزء پیشرفت‌های تکنولوژی در کشور ما محسوب میشن. یکی سنگ آهنه، که پالایشگاهی، که روانکار. تو روانکارا شسبا، شرانول، شبهرن، شنف رو ما داریم. روانکارهای ما خیلی آینده بسیار روشنی دارن. صنعت مس فامیلی فوانه آینده خیلی روشنی داره. آلومینیوم خدمت شما عرض کردم صنعت بسیار بسیار خوبیه. توی فولاد، توی زنجیره ارزش فولاد شما خیلی سهام زیاد داری، خیلی سهام زیاد داری. توی آهن اسفنجی ها داری، تو بلو موبیلیت ها داری، تو محصولاتش داریم، مینگر رو نمیدونم، خیلی زیاده، خیلی زیاده. دوباره تو شیمیایی ها خیلی شرکت زیاد داریم که نوری و بوالی جز آروماتیک هایی هستن که اوضاعشون خوبه. توی اورسازا، پتروشیمیا دوباره شیراز رو داری، شبریز، خراسان، کرمانشاه، شلود هم داری. بازارپای زیاده، فعلا زیاده، ان شاءالله بعداً درست بشه. اورسازای خوبی هستن که دوباره هلدینگشون میشه پارسان، هلدینگشون دوباره میشه وقدیر،
هلدینگ ها هم خوبن، شرکت های سرمایه گذاری هم خوبن. خلاصه اینا همه راههای پسنداز سرمایه گذاری خوبه. چه دید صنعت داشته باشی، چه دید زنجیره ارزش داشته باشی، چه دید شرکت داشته باشی، خیلی عالی هستش. خیلی اینا برای شما میتونه مثمر ثمر و خوب باشه و واقعا این فرمایشات شما کاملا درسته. حالا ما اینجا به صورت یه مورد خاص به موضوعی نمیپردازیم، بحثمون بحث کلی هستش و روند سرمایه گذاری هستش و اینکه شما تو مسیر درست باشی بسیار های اهمیته. اما ناگفته نماند که مهمترین سرمایه گذاری روی چیزهایی هستش که اینقدر بزرگه که قابل اندازه‌گیری نیستش، مثل اعتبار، مثل سلامتی. پس ورزش رو دستور کارتون باشه، ورزش منظم و سرمایه گذاری بکن. رابطه خوب با خانواده، رابطه خوب با همسرتون، رابطه خوب با فرزندتون. شما اگه رابطه خوب با فرزند داشته باشی و فرزند یکی از مهمترین سرمایه گذاری های زندگیت بشه، تقریبا زندگی تو بردی. با داشتن یک فرزند صالح هر آنچه که بخواهی رو به دست میاری و از زندگی سیر میشی. اگر یه رابطه خیلی خوب با همسر داشته باشی، رابطه عاطفی سالم و درست، واقعا خیلی لذت میبری، خیلی کیف میکنی. چیزهایی دستاورد شما میشه که دیگه قابل دیدن نیست، کسی متوجهش هم نمیشه، خیلی ارزشمنده، قیمت هم نمیتونی روش بذاری. رابطه کاری خیلی خوب با همکارانت، با مشتریات، با جایی که داری ارائه خدمات میکنی، با دانشجوها، با هر کسی، هر شغلی، هر حرفه‌ای که داره، رابطه کاری خیلی خوب خیلی ارزشمنده، خیلی لذت بخشه. من چند روز پیش یه جا به دستور پدرم رفتم. بنده از زمانی که بازنشسته شدم دیگه هیچ کجا نمیرم و هیچ همکاری با هیچ کسی نمیکنم، چون نه حوصله‌شو دارم نه هیچ. اما پدر و مادرم هر دستوری بدن، هر کاری بگن انجام میدم. یه جا رفتم یه شرکتی بهم پیشنهادی دادن، گفتن آقا ما یه همچین شرکتی داریم، به یه همچین مشکلی برخوردیم و این مشکل ما توسط شما قابل حل هستش و بیاید شما این رو به این گونه حل کنید. گفتم نمیکنم. گفت چرا؟ گفتم به خاطر اینکه بنده نصف سن شما کمتر دارم، این مشکل رو میتونم حل کنم. علت اینکه این توانایی حل این مشکل توسط بنده قابل حله به خاطر درست زندگی کردنمه. این کار اشتباهی نیست، اما بنده تا به امروز اعتبارم حفظ کردم، بزرگش کردم، هیچ وقتم خرجش نمیکنم. همین که من میدونم دانشجویی که من افتخار داشتم خدمتش بودم اینقدر ایمان داره، اعتقاد داره، باور داره، حرف منو گوش میده، به عنوان الگوی زندگیش این انتخاب کرده، من لطف داشته، محبت داشته، این یه دنیا برای من ارزش داره. انسان‌ها دنیایی که زندگی میکنن دنیای کوچکی همدیگر رو میبینن و همه چیز همیشه عیان و روشن میشه. ببینید برای بنده تأسیس یه شرکتی که سبدگردانی انجام بده مثل آب خوردنه. تأسیس شرکتی که مشاور سرمایه گذاری بده به آب خوردنه. تأسیس شرکت سرمایه گذاری یا خرید اصلا هر کدوم از اینایی که گفتم به آب خوردنه. به عشق آموزش دارم آموزش میدم. اصلا به آب خوردنه که بنده بیام یه شرکت سرمایه گذاری بزنم مثل آقای وارن بافت رو که ایشون بعد از 60 سالگی تازه ثروت رو به دست آورد، من تو 28 سالگی بازنشسته شدم. از همین الان 36 سالگیم شروع کنم تا 90 سالگیم برسم بهش. اصلا کاری نداره که. این جذابیت نداره چون من سیرم تو این مسائل. اینی که بنده نصف سن شما نشستم اینجا و من توانایی این کار رو دارم که خود شما این توانایی رو نداری، این نشون میده که بس درست‌تر زندگی کردیم. پس ببینید سرمایه گذاری در چیزهای ارزشمند. من واقعا تو این دوره آموزشی و خدمتی که به بچه‌ها ارائه میدم من با اینا رفیقم. اصلا بحث شاگردی استادی نیست. من همیشه خودم گفتم دانشجوی شما هستم. خودم دانشجوی زندگیم. خودم هر روز اصلا کتاب میخونم. بیا. اصلا هر ثانیه هر لحظه از من همیشه به فاصله 1.5 متر من کتاب هست. همیشه این کتاب جدید این در خصوص عزت نفس شما هم بخونید، خیلی دوستش دارم. همیشه فاصله 1.5 متر من کتاب هست. باید کتاب بخونم. رابطه دوستانه، رابطه‌ای که بنا به درستی، صداقت، استواری، ایمان درست خیلی لذت بخشه. این سرمایه گذاری خوبیه و من برای این کار تلاش زحمت کشیدم. گفتم 24 ساعت نشده پاسخ رو میدم، کمکت میکنم. اینا سرمایه گذاری هایی هستش که ارزشمنده. پس حرف زدی پاش وابستی، هزینه‌شو پرداخت میکنی، اعتبارتو بسازی.
خسته شدی ادامه میدی، قولشو دادی باید ادامه بدی، حرف زدی پاش وامیستی. اینا ارزشمنده. برای چیزای ارزشمند همیشه سرمایه گذاری و پسنداز بکنید. هر چقدر رو جسمتون سرمایه گذاری بکنید، ورزش بکنید، نتیجه سودش رو توی میانسالی و پیری میبینید. هر چقدر ورزیده بکنید ذهنتون رو، کتاب بخونید، تمرکز و اطلاعات بالا، نتیجهش رو تو میانسالی و زندگیتون، نتیجه دستاوردش رو میبینید. و طوری زندگی بکنید که با این سرمایه گذاری یا با این پسندازها آخر زندگیتون یه عملکرد درخشان داشته باشید، نه فقط از نظر مالی. رابطه خوب با فرزندش داشت، رابطه خوب با خانوادهش داشت، رابطه خوب با بچهش داشت، با همسایش، هم محلش، کشورش خدمت کرد. کسی که تو این شغل و حرفه و پیشه رفت پیشش ازش راضی بود، وسایلش ازش راضی بودن، جسمش ازش راضی بود و از همه مهمتر خدای خودش ازش راضی بود. وجدان خودش پیش خودش از همه چیز راضی تر بود. این گونه زندگی بکنید و این گونه سرمایه گذاری بکنید و این گونه پسنداز کنید که همه از شما راضی باشند، چه وسایل، چه انسانها، چه جامعه، چه کره زمین، که تک تک موجودات کره زمین. زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید. بهترین نصیبتون بشه. رو مسائل مادی، معنوی، همه جوره رو برادر کوچکتون حساب بکنید. عزیزم